ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به افتخار جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان عزیز یاد دارند که ما در گفتار پیشین از داستان 7 خان اسفندیار، خان پنجم، ششم و هفتم را خواندیم. در خان پنجم اسفندیار سیمرغ را کشت. در خان ششم اسفندیار از برف بلندی به اندازه 1 قد نیزه گذشت. در خان هفتم اسفندیار از رود گذشت و گرگسار را پیش خواند و گفت که اگر در کارزار پیروز شود همه پادشاهی را به او خواهد داد. از این گفتار جان گرگسار پرامید شد و راه عبور آب را نشان داد. پس اسفندیار بفرمود گرگسار را کشاده پیش او آورند. اسفندیار بر او برآشفت اما گرگسار تن نداد. از گفتار پرخشم گرگسار اسفندیار تیز شد و یکی تیغ هندی به سرش زد. سرش به 2 نیم شد. کالبدش را به دریا افکندند. سپس اسفندیار به بلندی برآمد. یکی دیژ دید 3 فرسنگ بالا و پهنا 40. یکی به گرد بیابان نگریست. 2 ترک را با 4 سگ اندر آن دشت دید. آنها را با نیزه از اسپان جدا کرد و پرسید که این دیژ چه جایی است. آنها از ارجاس سخن راندند. اسفندیار آن 2 گردنکش ساده دل را بکشت. و اکنون دنباله داستان را بشنوید. گویندگان ساربان، بیرنگ کهدامنی، کمینه و نظام قاسم. رفتن اسفندیار بر رویندیش به جامعه بازارگان.
از آنجا بیامد به پرده سرای، ز بیگانه پردخت کردند جای. بشوتن بشد نزد اسفندیار، سخن رفت هر گونه از کارزار. چنین گفت جنگی که این دیژ به جنگ، به سال فراوان نیاید به چنگ. مگر خار گیرم تنی خویش را، یکی چاره سازم بداندیش را. تو ای در شب و روز بیدار باش، سپه را ز دشمن نگهدار باش. تن آنگه بود بیگمان ارجمند، سزاوار شاهی و تختی بلند. کز انبوه دشمن نترسد به جنگ، به کوه از پلنگ و به آب از نهنگ. به جای فریب و به جای نهیب، گهی بر فراز و گهی در نشیب. چو بازارگانان در این دیژ شوند، نداند کس از دیژ که من پهلوم. فراز آورم چاره از هر دری، بخوانم ز هر دانش دفتری. تو به دیدبان و طلایم مباش، ز هر دانش سوست مایم مباش. اگر دیدبان دود بیند بروز، شب آتش چو خورشید گیتی فروز. چنان دان که آن کار کردی من است، نه از چاره ای هم نبردی من است. سپه را بیارای و ز در بیرون، زرهدار با خود و گرزی گران. درفشی مرا زود بر پای کن، تو خود را به قلب اندرون جای کن. بران تیز با گرزه گاوسار، چنان کن که خوانندت اسفندیار. و از آن جایگه ساروان را بخواند، به پیشی بشوتن بزانو نشاند. بدو گفت 100 بار کش سرخ موی، بیاور سزاوار با رنگ و بوی. از او 10 اشتربار دینار کرد، دیگر 5 دیبای چین بار کرد. دیگر 5 هر گونه گوهران، یکی تخت زرین و تاجی گران. بیاورد صندوق 80 جفت، همه بند صندوق ها در نهفت. 160 مرد از یلان برگزید، کز ایشان نهانش نیاید پدید. یلان را به صندوق ها در نشاند، بونه بر نهاد و از آنجا براند. تن 20 از نامداران اوی، سرافراز و خنجرگزاران اوی. بفرمود تا بر سری کاروان، بوند این گران مایگان ساروان. با پای اندرون کفش و بر تن گلیم، با بار اندرون گوهر و زر و سیم. سپهبد بدیج روی بنهاد و تفت، به کردار بازارگانان برفت. همی رفت با نامور کاروان، یلانی سرافراز چون ساروان. چوبانگی درای آمد از کاروان، همی رفت پیش اندرون ساروان. بدیج نامداران خبر یافتند، فراوان بگفتند و بشتافتند. که آمد یکی مرد بازارگان، درمگان فروشد به دینارگان. بزرگانش در پیش باز آمدند، خریدار و گردن فراز آمدند.
بپرسید هر یک ز سالار بار، کز این بارها چیست کاید بکار. چنین داد پاسخ که باری نخست، تنی شاه باید که بینم درست. توانایی خویش پیدا کنم، چو فرمان دهد دیده بینا کنم. شتربار بنهاد و خود رفت پیش، که تا چون کند تیز بازار خویش. یکی طاس پرگوهری شاهوار، ز دینار چندی ز بحر نثار. ز لعل و ز فیروزه چندی نگین، یکی اسپ و 10 تخته دیبای چین. بر آن طاس پوشید تای حریر، حریر از بر و زیر مشک و عبیر. به دیبا بیاراست با رنگ و بوی، به نزدیک ارجاسپ شد راه جوی. چو دیدش فرو ریخت دینار و گفت، که با شهریاران خرد باد جفت. یکی مردم شاه بازارگان، پدر ترک و مادر ز آزادگان. ز توران بخرم به ایران برم، دیگر سوی دشت دلیران برم. یکی کاروانی شتر با من است، ز پوشیدنی جامه و برنشست. هم از گوهر و افسر و رنگ و بوی، فروشنده ام هم خریدار جوی. به بیرون دیج رخت بگذاشتم، جهان در پناهی تو پنداشتم. اگر رای بینی تو این کاروان، به دروازه دیش کشد ساروان. به بختی تو از هر بدی من شوم، بدین سایه مهر تو بغنوم. چنین داد پاسخ که دل شاد دار، ز هر بد تنی خویش آزاد دار. نیازاردت کس به توران زمین، همان گر گرایی به ما چین و چین. بفرمود پس تا سرای فراخ، بدیش در یکی کلبه در پیش کاخ. بروی این دیج اندر مرو را دهند، همه بارش از دشت بر سر نهند. بسازد بران کلبه بازارگاه، بدارد مرو را همان در پناه. برفتند صندوق ها را به پشت، کشیدند و ماهار اشتر به مشت. یکی مردی بخرد بپرسید و گفت، که صندوق را چیست اندر نهفت. کشنده بدو گفت ما هوش خویش، نهادیم ناچار بر دوش خویش. یکی کلبه ساخت اسفندیار، بیاراست همچون گل اندر بهار. ز هر سو فراوان خریدار خواست، بدان کلبه بر تیز بازار خواست. ببود آن شب و بامدادان پگاه، به ایوان درون شد به نزدیک شاه. بیامد ببوسید روی زمین، به ارجاس برخواند چند آفرین. چنین گفت کین بار و این کاروان، همه راندم تیز با ساروان. بدو اندرون یاره و افسر است، که شاهی سرافراز را در خور است. بگوید به گنجور تا خواسته، ببیند همه کلبه آراسته. اگر هیچ شایسته بیند به گنج، بیارد همان آن ندارم برنج.
پذیرفتن از شهریاری زمین، زی بازارگان پوزش و آفرین. بخندید ارجاسپ و بنواختش، گران مایتر جایگه ساختش. چی نامی؟ بدو گفت خراد نام، جهانگرد و بازاری و شاد کام. به خراد گفت ای سرازاد مرد، برنجی دیگر گرد پوزش مگرد. ز دربان نباید تو را بار خواست، به نزدی من آی آنگهی کت هواست. از آن پس بپرسیدش از رنج راه، از ایران و از شاه و کار سپاه. چنین داد پاسخ که من ماه 5 کشیدم براه اندرون درد و رنج. بدو گفت کز کار اسفندیار، به ایران خبر چیست و از گرگسار. چنین داد پاسخ که ای نیک خوی، سخن راند زو هر کسی بارزوی. یکی گفت اسفندیار از پدر، پرآزار گشت و بپیچید سر. دیگر گفت کو کز رهی 7 خان، سوی رزم ارجاسپ آمد روان. که رزم آزماید به توران زمین، بخواهد به مردی ز ارجاسپ کین. بخندید ارجاسپ و گفت این سخن، نگوید جهان دیده مردی کهن. اگر کرگس آید سوی 7 خان، مرا اهریمن خوان و مردم مخوان. چو بشنید جنگی زمین بوسه داد، بیامد ز ایوان ارجاسپ شاد. دری کلبه نامور باز کرد، ز داد و ستد دیش پر آواز کرد. همه بود چند خرید و فروخت، همه چشم هر کس برو می بدوخت. ز دینارگان 1 درم نستدی، همه این بران آن برین برزدی. شناختن خواهران اسفندیار را. چو خورشید تابان ز گنبد بگشت، خریدار بازار وی درگذشت. 2 خواهرش رفتند از ایوان به کوی، غریوان و بر کفتها بر سبوی. به نزدیک اسفندیار آمدند، درید دل و خاکسار آمدند. چو اسفندیار آن شگفتی بدید، درخ کرد از خواهران ناپدید. شد از کار ایشان دلش پر ز بیم، بپوشید رخ باستین گلیم. برفتند هر دو به نزدیک اوی، ز دیده بر رخ برنهاده 2 جوی. به خواهش گرفتند بیچارگان، از آن مایور
مرد بازارگان. همایش همی گفت کی ساروان، نخست از کجا رانده ای کاروان؟ که روز و شبان بر تو فرخنده باد، همه مهتران پیش تو بنده باد. از ایران ز گشتاسپ و اسفندیار، چه آگاهیت ای گو نامدار؟ بدینسان دو دخت چنان پادشاه، اسیریم در دست ناپارسا. برهنه سر و پای و دوش آبکش، پدر شادمان روز و شب خفته خوش. برهنه دوان بر سر انجمن، خنک آن که پوشد تنش را کفن. بگیریم چونین به خونین سرشک، تو باشی بدین درد ما را پزشک. گر آگاهی از شاه و از شهر ما، بر این بوم تریاک شد زهر ما. یکی بانگ برزد به زیر گلیم، که لرزان شدند آن دو دختر ز بیم. که اسفندیار از بنه خود مباد، نه آن کس به گیتی کزو هست شاد. نه گشتاسپ آن شاه بیدادگر، که چون او مبیناد تاج و کمر. نبینید کایدر فروشنده ام، ز بهر خور خویش کوشنده ام. چو خواهر بدانست آواز اوی، بپوشید بر خویشتن راز اوی. چنان داغ دل پیش او در بماند، سرشک از دو دیده بر رخ برفشاند. همه جامه چاک و دو پایش به خاک، ز ارجاسپ جانش پر از ترس و باک. بدانست جنگاور پاک رای، که او را همی باز داند همای. سبک روی بگشاد و دیده پرآب، پر از خون دل و چهره چون آفتاب. دژم گشت و لب را به دندان گرفت، ز کار جهان ماند اندر شگفت. بدیشان چنین گفت که این روز چند، بدارید هر دو لبان را به بند. که ایدر من از بهر جنگ آمدم، برنج از پی نام و ننگ آمدم. کسی را که دختر بود آبکش، کی آید ورا در جهان خواب خوش. پدر آسمان باد و مادر زمین، نخوانم بر این روزگار آفرین. پس از کلبه برخاست مرد جوان، به نزدیک ارجاسپ آمد دوان. بدو گفت کای شاه فرخنده باش، جهاندارا تا جاودان زنده باش. یکی ژرف دریا در آن راه بود، که بازارگان زان نه آگاه بود. ز دریا برآمد یکی گرد باد، که ملاح گفت آن ندارم به یاد. به کشتی همه زار و گریان شدیم، ز جان و تن خویش بریان شدیم. پذیرفتم از دادگر یک خدای، که گر من رسم زنده زیدر به جای. یکی بزم سازم به هر کشوری، که باشد بدان کشور اندر سری. همه شاد خوانم به مهمان خویش، هزینه کنم نزدشان جان خویش. به خواهنده بخشم کم و بیش را، گرامی کنم مرد درویش را. کنون شاه ما را گرامی کند، بدین خواهش امروز نامی کند. ز لشکر سرافراز چندان که اند، به نزدیک شاه جهان ارجمند. چنین ساختستم که مهمان کنم، وز این خواهش آرامش جان کنم. چو ارجاسپ بشنید زو شاد گشت، سر مرد نادان پر از باد گشت. بفرمود کان کو گرامی تر است، از این لشکر امروز نامی تر است. به ایوان خرات مهمان شوید،
وگر می دهد پاک مستان شوید. بدو گفت شاها ردا بخردا، جهاندار و بر موبدان موبدا. مرا خانه تنگ است و کاخ بلند، بر این باره دژ شویم ارجمند. در مهر ماه است آتش کنیم، دل نامداران به می خوش کنیم. بدو گفت از آن راه رو کت هواست، به کاخ اندرون میزبان پادشاست. بیامد دوان پهلوان شادکام، برآورد هیزم فراوان به بام. بکشتند اسپان و چندی بره، کشیدند بر بام دژ یک سره. ز هیزم که بر باره دژ کشید، شد از دود روی هوا ناپدید. می آورد و چون هرچه بود خورده شد، گسارنده می ورا برده شد. همه نامداران برفتند مست، ز مستی یکی شاخ نرگس به دست. حمله کردن بشوتن بر روی دژ. شب آمد یکی آتشی برفروخت، که تفش همه آسمان را بسوخت. چو از دیدگه دیدبان بنگرید، به شب آتش و روز پردود دید. ز جایی که بود شادمان بازگشت، تو گفتی که با باد انباز گشت. چو از راه نزد بشوتن رسید، بگفت آنچه از آتش و دود دید. بشوتن چنین گفت کز پیل و شیر، به مردی فزون است گردی دلیر. بزد نای سرغین و روی نخوم، برآمد ز در ناله گاودم. ز هامون برآمد سوی دژ سپاه، شد از گرد خورشید تابان سیاه. همه از زیر خفتان و خود اندرون، همه از جگرشان بجوشید خون. به دژ چون خبر شد که آمد سپاه، جهان نیست پیدا ز گردی سیاه. همه دژ پر از نام اسفندیار، درختی بلا حنظل آورد بار. بپوشید ارجاس خفتان جنگ، بمالید بر چنگ بسیار چنگ. بفرمود تا کهرم شیرگیر، برد لشکر و گرز و شمشیر و تیر. بطرخان چنین گفت کی سرفراز، برو تیز با لشکر رزم ساز. ببر نامداران دژ 10,000، همه رزم جویان و خنجر گزار. نگه کن که این جنگ جویان کیند، در این تاختن ساخته بر چیند. سرافراز ترخان بیامد دوان، بدین روی دژ با یکی ترجمان. سپه دید
با جوشن و ساز جنگ، درفشی سیاه پیکری او پلنگ. سپاهکش بشوتن و قلبندرون، سپاهش همه دست شسته بخون. به چنگندرون گرز اسفندیار، به زیرندرون باره نامدار. جز اسفندیار تهم را نماند، کسو را جز از شاه ایران نخواند. سپاه میمنه میسره برکشید، چنان شد که کس روز روشن ندید. ز زخم سنانهای الماسگون، تو گفتی همی بارد از ابر خون. به جنگ اندر آمد سپاه از دو روی، هر آن کس که بود گرد و پرخاش جوی. بشد تیز نوشازر تیغ زن، همی خواست پرخاش از آن انجمن. بیامد سرافراز ترخان برش، که از تن به خاک اندر آرد سرش. چون نوشازر او را به هامون بدید، بزد دست و تیغ از میان برکشید. کمرگاه ترخان بدو نیم کرد، دل کهرم از درد پر بیم کرد. چنان هم به قلب سپاه حمله برد، بزرگش یکی بود با مرد خود. بر آن سان دو لشکر به هم برشکست، که گرد سپاه بر هوا ابر بست. سرافراز کهرم سوی دژ برفت، گریزان ز لشکر همی رفت تفت. چنین گفت کهرم به پیش پدر، که ای نامور شاه خورشید فر. از ایران بیامد سپاه بزرگ، به پیش اندرون نامداری سترگ. به بالای اسفندیار است و بس، بدین دژ نیامد چنو نیز کس. همان نیزه در چنگ دارد به جنگ، که در گنبدان دژ تو دیدی به چنگ. خمی شد دل ارجاسپ را زان سخن، که نو شد دیگر باره کینی کهن. به ترکان همی گفت بیرون شوید، ز دژ یکسره سوی هامون شوید. همه لشکر اندر میان آورید، خروشی هژبری ژیان آورید. چو تاریک تر شد شب اسفندیار، بپوشید نو جامه کارزار. سر بند صندوق ها برگشاد، یک تا بران بستگان جست باد. کباب و می آورد و هم خوردنی، همان جامه رزم و پوشیدنی. چون نان خورده شد هر یک را 3 جام، می آورد و گشتند از آن شادکام. همه گفت این شب شب پربلاست، اگر نام گیریم از در سزاست. بکوشید و کردار مردان کنید، پناه از بلاها به یزدان کنید. و آن پس یلان را به 3 بهره کرد، هر آن کس که جستند جنگ و نبرد.
یک بهره زیشان میان حصار، که جویند با هر کس کارزار. دوم بهره تا بر دری دیر شوند، ز پیکار و خون ریختن نغنوند. سوم بهره را گفت از آن سرکشان، نباید که یابم از این پس نشان. که بودند با من همه دوش مست، سرانشان به خنجر ببرید پست. خود و 20 مرد از دلیران گرد، بشد تیز دیگر بر ایشان سپرد. به درگاه ارجاسپ آمد دلیر، زرهدار و غوران به کردار شیر. چو بانگی خروش آمدش در سرای، دوان پیش آزاده آمد همای. ابا خواهر خویش بیها فرید، به خون مژه هر دو رخ ناپدید. چو آمد به تنگ اندر اسفندیار، دو پوشیده را دید چون نوبهار. چنین گفت با خواهران شیرمرد، از ایدر بپویید برسان گرد. بدان جا که بازارگاهی من است، بس زر و سیم است و راهی من است. بباشه تا من بدین رزمگاه، اگر سر دهم گر ستانم کلاه. بگفتیم و ز ایشان بتابید روی، به درگاه ارجاسپ شد کینه جوی. بیامد یک تیغ هندی به مشت، کسی را که دید از بزرگان بکشت. همه بارگاهش چنان شد که راه، نبود اندران نامور جایگاه. ز بس کشته و خسته و کوفته، زمین همچو دریا شد آشفته. چو ارجاسپ از خواب بیدار شد، ز غلغل دلش پر ز تیمار شد. بجوشید و برخاست از خوابگاه، بپوشید خفتان و رومی کلاه. به چنگ اندرون خنجری آبگون، دهن پر ز آواز و دل پر ز خون. بجست از در کاخ اسفندیار، به دست اندرون خنجری آبدار. بدو گفت از مرد بازارگان، بیابی کنون تیغ دینارگان. یکی هدیه بخشند لهراسپی، نهاده بران مهر گشتاسپی. چو آن را ستانی شود خون دلت، بود زیر خاک سیه منزلت. برآویخت ارجاسپ و اسفندیار، از اندازه بگذشتشان کارزار. پیاپی همه تیغ و خنجر زدند، گه برمیان گاه بر سر زدند. به زخم اندر ارجاسپ را کرد سست، نبود بر تنش هیچ جایی درست. ز پای اندر آمد تنی پیلوار، جدا کردش از تن سر اسفندیار. چنین است کردار گردنده دهر، گه نوش یابی از او گاه زهر. چی بندی دل اندر سرای سپنج، چو دانی که ایدر نمانی مرنج. بپردخت از ارجاسپ اسفندیار، به کیوان برآورد از ایوان دمار. بفرمود تا شمع بفروختند، به هر سوی ایوان همه سوختند. شبستان او را به خادم سپرد، وزان جایگه روشنایی ببرد. در گنج دینار را مهر کرد، بدان جا نماندش کسی هم نبرد. بیامد سوی آخر و برنشست، یک تیغ هندی گرفته به دست. از آن تازی اسپان کش آمد گزین، بفرمود تا برنهادند زین. برفتند از آنجا 160 مرد، گزیده سواران روزی نبرد. همان خواهران را به اسپان نشاند،
ز درگاه ارجاس لشکر بیراند. و ز ایرانیان نامور مرد چند، بدیژ ماند با ساوه ارجمند. چو ما گفت از این باره بیرون شویم، خود و نامداران به هامون شویم. به ترکان در دیژ ببندید سخت، مگر یار باشد مرا نیک بخت. هر آنگه که آید گمانتان که من، رسیدم بدان نامور انجمن. غوی دیدبان باید از دیدگاه، که نوشه سر و تاج گشتاسپ شاه. چو انبوه گردد بر دیش سپاه، گریزان و برگشته از رزمگاه. سر شاه ترکان از آن دیدگاه، بینداخت باید به پیش سپاه. و از آنجا دلاور به هامون شتافت، بکشت از تگینان کسی را که یافت. بیامد ز دیژ با 160 مرد، خروشان و جوشان به دشت نبرد. چو نزد سپاهی بشوتن رسید، برو هر که دید آفرین گسترید. سپاهش همه ماند اندر شگفت، که مردی جوان آن دلیری گرفت. شما محفل ادبی را به افتخار جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی.